اگر آماده اید یک مرغ بسیار خوشمزه و جدید رو امتحان کنید تا آخر ویدیو با من همراه باشید. در ابتدا 3 عدد سینه مرغ لازم داریم. روی سینه مرغ برش های مکعبی مانند ویدیو ایجاد میکنیم. حالا با مقداری نمک و مقداری فلفل سیاه سینه مرغ رو مزه‌دار میکنیم. با دستمون با آرومی ماساژ میدیم تا نمک و فلفل به همه قسمت‌های مرغ برسه. یک تابه را روی شعله متوسط گاز قرار میدیم. 3 قاشق غذاخوری کره اضافه میکنیم. نصف لیوان آرد داخل یک بشقاب میریزیم. حالا سینه مرغ رو داخل آرد قرار میدیم و هر دو طرفش رو به آرد آغشته میکنیم. اگر دوست دارید با همون مواد همیشگی در منزل غذاهای متنوع‌تر و خوشمزه‌تر رو امتحان کنید، کانال آشپزی اصیل رو سابسکرایب کنید. وقتی کره خوب داغ شد، سینه مرغ رو داخل تابه قرار میدیم. دوستان عزیزم، برام جالبه بدونم شما از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای ما را تماشا میکنید. لطفاً برام در کامنت ها بنویسید. شعله رو ملایم میکنیم. 5 تا 6 دقیقه زمان میدیم تا یک طرف سینه مرغ به آرومی سرخ بشه. 3 حبه سیر درشت لازم داریم. در ابتدا سیرها رو با چاقو له میکنیم. بعد به صورت ریز خرد میکنیم. وقتی دور مرغ‌ها طلایی شد برمیگردونیم تا طرف دیگرش هم سرخ بشه. طرف دیگه را هم حدود 3 تا 4 دقیقه سرخ میکنیم. واقعا چه رنگ جذاب و دلربایی داره. کی میتونه از این مرغ دست بکشه؟ وقتی دو طرف مرغ سرخ شد، یک قاشق مربا خوری کره اضافه میکنیم و سیرهای خرد شده را هم اضافه میکنیم. سیر رو با شعله ملایم حدود 1 تا 2 دقیقه تفت میدیم تا عطرش آزاد بشه. وقتی عطر سیر آزاد شد، 1/4 لیوان عسل اضافه میکنیم. همینطور 5 قاشق غذاخوری سرکه سیر. ترکیب سرکه، عسل و عطر سیر یک ترکیب بسیار بی‌نظیره. من برای بار اول بود که این ترکیب رو امتحان کردم و از خوشمزگیش واقعا شگفت زده شدم. در تابه رو میگذاریم. 5 تا 6 دقیقه با شعله ملایم زمان میدیم تا غذامون کاملا پخته بشه و جا بیفته. در حین پخت هر چند لحظه یک بار از سس بردارید و روی مرغ بریزید تا خیلی خوب مزه‌دار بشه. در پایان مقدار کمی تره یا پیازچه خرد شده روی مرغ ها میریزیم. این ترکیب جذاب و دلربا تقدیم نگاه زیباتون. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نشه.